سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین امشب میپردازیم به قسمت 26 از شاهنامه فردوسی. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 26. بنابراین اگر 25 قسمت قبلی رو تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید، خالی از لطف نیست، بسیار لذت میبرید. علل خصوص قسمت 11 به بعد که وارد قصه اصلی شاهنامه میشیم که از پادشاهی کیومرث شروع شده بود و تا امروز رسیدیم الان به اواسط پادشاهی ضحاک. و اما چه در قسمت قبل گذشت؟ در قسمت قبل رسیدیم به این نقطه که شبی ضحاک خواب میبینه 3 نفر در خواب دارن میان به سمتش. شخصی که وسط ایستاده سن و سال کمتری داره اما قد و بالای برز بالایی داره، برومند هست و خیلی شاهوار راه میره. 2 نفر هم اطرافش ایستادن و مشایعتش میکنن که اون 2 نفری که همراه این شخص هستن سن و سالشون بیشتره، اما شخصی که وسط ایستاده داره میدرخشه عملا و همشون گرزی گاوسر دستشون دارن. گرزه گاوسر، گرزی که بالاش نشانه سر گاو هست و میان میکوبن بر سر در حقیقت ضحاک و او رو به بند میکشن و با خودشون میبرن. خب میگه پیشگویان و تعویلگران خواب بیان بگن چیه ماجرا. پس از فراز و فرودهایی بالاخره بهش میگه یک کدومشون که قرار شخصی که هنوز از مادرش زاییده هم نشده به نام فریدون بیاد با این گرز بر سر تو بزنه و تخت و بخت تو رو صاحب بشه. و خب سوالی که برای ضحاک پیش میاد اینه که از اون پیشگو میپرسه چرا میخواد بیاد با من یه همچین کاری رو بکنه، کینه چی از من به دل گرفته که قراره با این گرز بیاد بر سر من بکوبه. که اون تعویلگر و پیشگو باهوش بهش میگه کسی بی دلیل کینه به دل نمیگیره از کسی. 2 دلیل داره. یکی این که پدرش به دست تو کشته میشه و تو نمیدونی. تا اینجای داستان اگر یادتون باشه هر روز باید 2 نفر رو می آوردن میکشتن، مغز سرشون رو 2 جوان رو مغز سرشون رو در می آوردن میدادن به خورد مارهای سرشانه ضحاک که این 2 آروم بگیرن و خب روز به روز 2 نفر داشتن کشته میشدن. آمارش هم از دست ضحاک در رفته بود دیگه، نمیدونست کیان، که فقط میگفت برید 2 جوان رو بگیرید وردارید بیارید بکشیدشون که من بتونم مغزشون رو خوراک کنم برای مارهای سرشانم. البته در قسمت‌های قبل به این موضوع پرداختیم که از دیار ایرانیان 2 نیکمرد به نام ارمایل و گرمایل خودشون رو نزدیک میکنن به دربار ضحاک برای اینکه بتونن حداقل روزی 1 نفر از این جوانان رو نجات بدن. فقط 1 نفر بمیره و مغز اون 1 نفر رو با مغز گوسفند مخلوط بکنن بدن به خورد مارهای سرشانه ضحاک که حداقل روزی 1 نفر نجات پیدا بکنن. که فردوسی معتقد بود نژاد و اصل و نسب کردها از همینجا شکل گرفته. همین آدم‌هایی که در می‌رفتن و متواری بودن مجبور بودن تو کوه زندگی کنن که کماکان امروز هم کوهنشینی رو به شهرنشینی ترجیح میدن. بنابراین این پیشگو 2 نشانه تحویل ضحاک میده. 1 پدرش رو میکشی، 2 گاوی که به عنوان دایه از شیرش برای پروروندن این پسر که نامش فریدون استفاده میکنن رو هم تو میکشی. و اتفاقا هر 2 این اتفاقات میفته. چرا؟ هنوز زمانی که فریدون از مادرش به دنیا نیامده، از فرانک به دنیا نیامده، پدرش یعنی آبتین به دست دربار ضحاک و در حقیقت مزدوران ضحاک کشته میشه که مغزش رو در بیارن و باش غذا درست بکنن، همین ماجرایی که تعریف کردم و میدونید. پس از این اتفاق که میفته فریدون هم از شکم مادر زاده میشه. فرانک مادرش فریدون رو به دنیا میاره و حالا نگرانه، میدونه همسرش آبتین به دست مزدوران ضحاک کشته شده و این تعویلگران هم نام اون گاو و در حقیقت نام فریدون رو افشا کردن برای ضحاک و ضحاک قدم به قدم سرزمین ایرانیان رو داره میگرده. فریدون رو قبل از اینکه فریدون ضحاک رو پیدا کنه، ضحاک فریدون رو پیدا بکنه به قتل برسوندش و خیالش راحت بشه که این اتفاق نمیافته. بلند میشه مادر فریدون هم یعنی فرانک در به در از اینجا به اونجا متواریه. لحظه این مادر در کوه و دشت و صحراست، لحظه میره به مرزهای شرقی ایران در البرز کوه، رشته کوه البرز، نه البرز کوه یعنی برز کوه، برز کوه یعنی کوه بلند که راجبش مفصل در آینده صحبت میکنم که چرا شرق ایران
کوهی به نام البرز بوده. با این رشته کوه البرزی که ما امروز میشناسیم متفاوت هست، یک کوه هست نه یک رشته کوه. بگذریم. همینطور که مادر در حال متواری شدن هست، ضحاک هم داره میگرده که فریدون رو پیدا بکنه بکشدش، که میرسه نزدیک خونه در حقیقت آبتین و فرانک و فریدون، این خانواده که دیگه مادر متواری شده اونجا نیست. نزدیکش یک مزرعه رو میبینه، تمام اون مزرعه رو از چارپایان تهی میکنه، هر چارپایی میبینه قلقم میکنه و میکشه، که اون گاو رنگارنگی که دایه فریدون بود و از شیر اون فریدون رو پروار کرده بودن و تغذیه کرده بود، اسمش هم برمایه بود و مثل طاووس رنگین بود، اون گاو رو هم میکشه. نشانه اول یعنی مرگ پدر فریدون به دست ضحاک که رقم خورده بود، آبتین. نشانه دوم یعنی کشته شدن اون گاو هم اینجا به وقوع میپیونده و کم کم در این نقطه دیگه ترس وجود ضحاک رو میگیره. میگذره، فریدون بزرگ میشه و روزی رو میکنه به مادرش که مادر، من پدرم کیه؟ چرا پدر من نیست؟ به من بگو پدر من کیه؟ من از چه اصل و تبار و ریشه و تخم و نژادی هستم؟ باید به مردم چی بگم؟ چرا چیزی از این ماجرا به من نمیگی؟ و مادرش فرانک میگه بشین برات توضیح میدم چه اتفاقی افتاده. نام پدر تو آبتین بود، از نوادگان شاه طهمورث بود و به دست ضحاک کشته شده. نه تنها او، گاوی که توسط شیر اون تو رو بزرگ کرده بودن به نام برمایه، اون رو هم ضحاک میکشه. ماجرای خواب ضحاک رو تعریف میکنه براش که تعبیرگران راجبش چی گفتند و خب در به در داره دنبال تو میگرده که تو رو بکشه و من برای اینکه تو رو بتونم حفظ بکنم اتفاقا روزگار بسیار سختی گذروندم، دائما در حال متواری شدن بودن تا امروز. که خب فریدون برانگیخته میشه و میگه من میرم حساب این پدر سوخته رو میذارم کف دستش، میرم به زیر میکشمش، که مادرش بهش میگه تو نمیتونی با همه دنیا بجنگی. 7 اقلیم الان تحت اختیار و فرمان ضحاکه و دستور بده صدها هزار سپاهی جمع میشن دور و برش و نمیتونی همین شکلی بری و باهاش مبارزه بکنی. این باد جوانی که در سر تو آخر تو رو به باد میده. و خب اگر خاطرتون باشه با این ابیات به پایان بردیم قسمت قبلی رو. جز این است آیین پیوند و کین، جهان را به چشم جوانی مبین. مادرش فرانک داره به فریدون میگه تو فره ایزدی داری، نباید به سادگی به بادش بدی، همین شکلی بخوای یورش ببری به ضحاک اونقدر نیرو داره که تو نمیتونی با کل جهان بجنگی، تو رو میکشه. و این تک امید ایرانیان هم به باد میره که بالاخره دست ضحاک و از شر این پدر سوخته راحت بشن. که هر کون نبیذ جوانی چشید، به گیتی جز از خیشتن را ندید. اگه شراب جوانی رو بخوای بنوشی و در حقیقت کاهلی بکنی، جونت رو به باد میدی. این کاریه که باید حتما سیاست ورزی بکنی، باید سیاس باشی. بدان مستی اندر دهد سر به باد، تو را روز جز شاد و خرم مباد. این غرور و سرمستی جوانی تو رو به باد میده اگه بخوای این شکلی رفتار بکنی. و من فقط برای تو روزگاری رو میخوام که در انتها به شادمانی و آسایش بگذره، چون اگر تو موفق بشی ضحاک رو به زیر بکشی با خردورزی، قطعا ایرانیان رو از شر این خلاص خواهی کرد. و اما ادامه داستان. فردوسی در بیت 187 از پادشاهی ضحاک ادامه میده. چنان بود که ضحاک را روز و شب، به نام فریدون گشادی دو لب. بران برز بالا ز بیم نشیب، شده زآفریدون دلش پر نهیب. برز بالا یعنی مقام بلند، بلندی پایگاه، مقام و منصب بسیار بالا. نشیب هم یعنی سرازیری، سقوط، کنایه از سرنگونی هست. نهیب هم یعنی اضطراب و تشویش و اندوه. میگه کار به جایی رسیده بود که این روز و شب به نام کسی دو لب گشودن، یعنی مدام در فکر و ذکر کسی بودن. کار به نقطه‌ای رسیده بود که ضحاک روزگارش اینجوری میگذشت که روز و شب با نام فریدون شروع به سخن گفتن میکرد. دیگه داشت جای جای دنیا رو دنبال فریدون میگشت، چون میدونست که این قراره بیا تخت و بختش رو ببره دیگه. نام فریدون ورد زبونش بود و خب ضحاک با اون بلند پایگی که داشت، برز بالا بود، مقام و منصب بالایی داشت، اما از بیم نشیب، از بیم سقوط و سرنگونی توسط فریدون، شده زآفریدون دلش پر نهیب. یعنی از ترس سرنگونی به دست فریدون دلش پر از درد و تشویش و اندوه و افسوس و نگرانی بود. چنان بود که یک روز بر تخت عاج، نهاده به سربر ز پیروز تاج. ز هر کشوری مهتران را بخواست، که در پادشاهی کند پشت راست.
تخت عاج تختی از جنس عاج فیل، کنایه از تخت عاج نشان پادشاهی است. پیروزه هم یعنی همون رنگ فیروزه رنگ. میگه اینجوری داشت داستان ادامه پیدا میکرد که روزی بر تخت پادشاهی، تخت عاج نشانش نشسته بود، بر سرش هم تاج فیروزه نشان یا پیروزه نشان گذاشته بود که از هر کشوری بزرگان رو فرا خوند. پادشاه 7 اقلیم بود دیگه، بزرگان هر کشور رو فرا خوند که در پادشاهی کند پشت راست، که بتونه بالاخره این پادشاهیش رو از تنگنا و گرفتاری برهانه و سر و سامانی به در حقیقت کار پادشاهی بده، حداقل این پشت خمیده از ترس رو صاف بکنه، بدون هوادار داره. در بیت 191 ادامه میده: از آن پس چنین گفت با موبدان که ای پرهنر با گوهر بخردان، مرا در نهانی یکی دشمن است که بر بخردان این سخن روشن است. جمعشون میکنه موبدان یعنی دانایان و آگاهان رو در دربارش حاضر میشن و بهشون گفته ای دانشمندان و والایان نژاده خردمند، من یه دشمن پنهان دارم که دیگه تا الان پنهان بود. اگه بخرد باشید، اگه خردمند باشید، دانا باشید و آگاه باشید، دیگه من دارم همه جا رو ریز بریز همه چی رو میدم بالا، زیرش هم نگاه میکنم ببینم فریدون رو اونجا پیدا میکنم یا نه. من یه دشمن در خفا دارم که اگه عقل تو کلتون باشه دیگه تا الان فهمیدید که دشمن دارم. ندارم همی دشمن خرد خار، بترسم همی از بد روزگار. دشمنم رو حتی اگر خردسال هم باشه، حتی اگر خرد اینجا به معنی خردسال فقط نیست، دشمن کوچیک و کم مقداره. میگه من دشمن خرد رو هم خار نمیپندارم. من الان ترسیدم مثل سگ، نمیتونم اگه دشمن من حتی کوچیکم باشه تخمین هم میزنم که ممکنه برای من مشکلی ایجاد بکنه رو نمیتونم نادیده بگیرمش. از بد روزگار میهراسم، از ناسازگاری و دشمنی روزگار من میهراسم. همی زین فزون بایدم لشکری، هم از مردم و هم ز دیو و پری. شماها دانایان بدونید که من یک لشکری بیشتر از این حرفا نیاز دارم، سپاهی گوناگونتر و انبوهتر از این چیزی که الان دارم نیاز دارم، که در اون هم آدمی باشه هم دیو و پری باشه. آدم ممکن از پس فریدون بر نیاد. یکی لشکری خواهم انگیختن، ابا دیو با مردم آمیختن. لشکر انگیختن یعنی گردآوری لشکر، ابا حرف اضافه است، البته ویژگی سبکی شاهنامه هست، و ابا، ابر، ابی که ممکنه شما فکر بکنید این ابش اضافه شده، در صورتی که این گونه نیست. هر سه اینا خوانش پهلوی حروف اضافه هستند. بر فلان چیزی به پهلوی میشه ابر فلان چیزی. جای دیگه هم راجع به این موضوع صحبت کرده بود وقتی میخواست بگه که مار روی شونه ضحاک رویده بود، میگفت ابر کتف ضحاک جادو دو مار. ابر یعنی بر. بگذاریم. برآمیختن هم یعنی مخلوط کردن و در هم کردن، در پیوستن. میگه لشکری من میخوام گردآوری بکنم آمیزه ای از دیو و انسان باشه. ابا دیو مردم برآمیختن، مردم رو با دیو بر بیامیزم، مخلوط بکنم، ازشون در حقیقت یک لشکر بسازم که حداقل حریف فریدون بشه. ترسیدم. در بیت 196 ادامه میده: بباید بدین بود همداستان، که من ناشکیبم بدین داستان. همه رو جمع کرده بود که ازشون اینو بخواد: بباید بدین بود همداستان. همتون باید با این خواست من همراه باشید. همینه که من میگم، چون من نسبت به این ماجرا و خوابی که دیدم تاب و توان و قرار و صبر و تحمل ندارم که من ناشکیبم بدین داستان. من دیگه شکیبایی نمیتونم بکنم، هر جا میگردم اینو پیدا نمیکنم. عقل حکم میکنه من یه سپاهی از دیو و مردم و پری با هم در آمیزم، یه سپاهی داشته باشم که حریف فریدون بشن. یکی محضر اکنون بباید نوشت، که جز تخم نیکی سپهبد نکشت. این اعتراف اجباری از همون زمان شروع شده. اتفاقا عرب همین کار رو با ما کرده، تازی این کار رو کرده. ضحاک اولین بار شروع کرده گرفتن اعتراف اجباری. اگه تلویزیون بود اون موقع احتمالاً تو صدا سیمای دوران ضحاک هم پخشش میکرد. یکی محضر اکنون بباید نوشت. محضر یعنی گواهینامه، شهادتنامه، استشهاد.
که جز تخم نیکی سپهبد نکشت. میگه همتون رو جمع کردم اینجا، همتون باید یه شهادتنامه بنویسید. این محضر نوشتن از همون موقع اومده، یعنی شهادتنامه نوشتن، استشهاد نوشتن. با چه مضمونی؟ با این مضمون که من ضحاک روی زمین بجز نیکی و خوبی نکردم، اصلا پایه‌ای نذاشتم مگر اینکه نیکی و خوبی باشه. کی؟ ضحاک. نگوید سخن جز همه راستی، نخواهد به دادندرون کاستی. باید زیرش اینا رو بنویسید که من بجز راستی سخنی بر زبانم نراندم و در دادگری و عدالتم هیچ کوتاهی و سستی من نپذیرفتم. نگوید سخن جز همه راستی، یعنی من هیچی به غیر از راستی نگفتم. نخواهد به دادندرون کاستی. دادندرون یعنی عدالت و دادگری. میگه از طرفی من ضحاک هیچ کوتاهی هم در عدالت ورزی و دادگری هم نکردم، یعنی هیچ قصور و سستی در دادن عدل و داد مردم نداشتم. کی داره اینا رو میگه؟ ضحاک. از کیا میخواد؟ از دانایان، از موبدان. ز بیم سپهبد همه راستان، بدان کار گشتند همداستان. دیگه هم ترسیده بودن این دیوونه بود، میکشت، همه رو میخورد. کاش فقط میخورد بی انصاف. همه این عدالت جویان و موبدان و دانایان و آگاهان و راستگویان اتفاقا، اینی که میگن فساد و ظلم این شکلی ریشه پیدا میکنه و شما اگر در موقعیتی قرار بگیرید که اون موقعیت و قدرت مفسد خیزه، شما هرچی هم که باشید درگیر این مفسد خواهید شد. همینه، چون موبدان رو خواسته بود. ز بیم سپهبد همه راستان. این راستان حرف توشه دیگه، بی خود و بی جهت که نمیگه برای ما. راستان یعنی راستکرداران، درستکاران، حقیقت جویان. میگه از ترس ضحاک تمام این حقیقت جویان که روبروش بودن مجبور شدن برای نوشتن این شهادتنامه و محضر دروغین هم فکر او بشن و این کار را انجام بدن. بران محضر اژدها ناگزیر، گواهی نبشتند برنا و پیر. به ناچار پیر و جوان هر کی رو که جمع کرده بود اون شهادتنامه‌ای که ضحاک ازشون میخواست که به دروغ بگن ضحاک آدم نیک و اهل عدل و دادی بود رو همه نوشتن، زیرشون امضا کردن. اما بالاخره در هر عصری پیدا میشه شخصیتی که درگیر این بگیر و ببندها و بزن و بکوبها و سرکوبها نباشه و شرفش رو به واسطه منفعتش پامال نکنه، که امروز با بزرگترینشون در تاریخ ایرانیان آشنا خواهید شد. کاوه آهنگر، شخصیتی که خیلی آمون اسمش رو شنیدیم اما نمیدونیم چه کرده. همینطور که همه نشسته بودن پیر و برنا در کنار هم، مثل بیت داشتن به خودشون میلرزیدن. این ورقه استشهادیه رو گرفته بودن، به دروغ توش نوشته بودن این آقای ضحاک بسیار اهل عدل و داد بوده و هیچ تخمی نکاشته مگر به نیکی. همانگه یکایک ز درگاه شاه برآمد خروشیدن دادخواه. همون لحظه به ناگاه از درگاه کاخ شاه، از آستانه کاخ ضحاک، صدای داد و فریاد و شکایت یه نفر که دادخواه هم بود بلند شد. دادخواه یعنی کسی که ستم دیده، دنبال عدالت. ستم دیده را پیش وی خواندند، بر نامدارانش بنشاندند. این فرد ستم دیده رو آوردن داخل کاخ نزد ضحاک، کنار همین پیران و جوانانی که همه انسان‌های دانایی هم اتفاقا بودن ولی از ترس ضحاک دیگه شرف رو الان داشتن به باد میدادن. بدو گفت مهتر به روی دژم، که برگوی تا از که دیدی ستم. روی دژم، هم دژم درسته بخونید هم دوژم درسته بخونید. اینجا به واسطه هماوایی با ستم دژم خوندم. دژم یعنی خشمگین و تند. ضحاک هم که پرطمطراق نشسته و با دبدبه و کبکبه اون بالا، خیلی ترش رو بود و تندخو بود. بدو گفت مهتر پادشاه به روی دژم، اخماشو کشید تو هم، نگاهی به کاوه آهنگر کرد که برگوی تا از که دیدی ستم. بگو ببینم کی به تو ستم کرده الان دادخواهی داری میکنی، داد و فریاد میکنی، همه جا رو گوشی رو سرت. خروشید و زد دست بر سرز شاه، که شاها منم کاوه دادخواه. خروشید زارید و از ستم شاه بر سر خودش میکوبید و گفت کیه چیه؟ من کاوه دادخواهم، یکی بیزیان مرد آهنگرم.
ز شاه آتش آید همی بر سرم. من یا آهنگر بیازارم، کاری به کار کسی ندارم، دارم کارمو میکنم که اتفاقا پیوسته از تو شاه داره گزند و درد و رنج و بلا نصیب من میشه. یکی بی زیان مرد آهنگرم، ز شاه آتش آید همی بر سرم. تو شاهی و گر اژدها پیکری، بباید زد این داستان آوری. رو میکنه به ضحاک، میگه چیه ماجرا؟ تو شاهی یا اژدها پیکری یا در شکل و هیئت اژدها ظاهر شدی. مطلقاً اینجا منظور اژدها هست. میگه تو شاهی یا اژدها، ماجرا چیه؟ باید داستان آوری کرد، باید این مسئله رو به درستی روشن کرد، مشخص کرد. اگر 7 کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و سختی همه بهر ماست؟ اگه 7 کشور فرمان رواش تو هستی، 7 اقلیم ذیل پادشاهی تو داره تعریف میشه، چرا همه رنج و بدبختی و دشواری این فرمان روایی تو نصیب ما ایرانیانه؟ چرا دیگر کشورها مشمول این فلاکتی که الان تو داری بهشون فرمان روایی میکنی نمیشن؟ چرا مغز سر ایرانیان رو فقط در میاری و میخوری؟ این مغز شویید هم فقط خوراکش مال ایرانیانه. شماریت با من بباید گرفت، بدان تا جهان ماند اندر شگفت. من شوخی ندارم، شمار گرفتن یعنی باید حساب کتاب پس بدی به من، حساب کتاب اومدم بکشم ازت. باید این کارهایی که تو در حق من و مردم من کردی بهش رسیدگی بشه، تا جهانیان از رنج و ستمهایی که از تو به ایرانیان رسیده آگاه بشن. شماریت با من بباید گرفت، بدان تا جهان ماند اندر شگفت. مگر که از شمار تو آید پدید، که نوبت ز گیتی به من چون رسید. که مارانت را مغز فرزند من، همی داد باید ز هر انجمن. اینجا متوجهش میکنه ماجرا چیه. میگه باید حساب کتاب به من پس بدی، بلکه در این حساب کتابی که من از تو دارم میکشم روشن بشه چجوری از کل جهان حالا نوبت رسیده به کشتن من و فرزندان من. مگر کس شمار تو آید پدید، که نوبت ز گیتی به من چون رسید. که مارانت را مغز فرزند من، همی داد باید ز هر انجمن. که از میان همه کشورهای دنیا و مردم 7 اقلیم که تو فرمان رواشون هستی، چی شده که الان نوبت رسیده به بچه های من که باید به مارهات مغز سر بچه های منو بخورونی، با مغز سر بچه های من مارها رو سیر بکنی. و خب اینجا تازه دوزاری ضحاک میفته. در بیت 211 هم ادامه میده: سپهبد به گفتار او بنگرید، شگفت آمدش کان سخنها شنید. ضحاک میخکوب همینجوری داشت به سخنان کاوه آهنگر گوش میداد و شگفت زده شده بود که این حرفا رو داره میشنوه. نه از این جهت که یکی اومده اعتراض کرده چرا داری مغز سر بچهای منو میخوری، از این جهت شگفت زده شده بود که چی شده که یکی جرأت کرده بیاد واسه روبرو من اینجوری صحبت کنه. و خب یه ذره فکر کرد، دست داد به عملیات روانی، گفت بذار این رو هم جذب بکنیم. بدو باز دادند فرزند اوی، به خوبی بجستند پیوند اوی. میخواستن سر کاوه آهنگر رو شیره بمالن، فرزندش رو برگردوندن بهش. اصلا ماجرا از اینجا شروع شده. کاوه آهنگر یه روز میاد میبینه بچهش نیست. بچه رو کی گرفته؟ مزدوران ضحاک. مزدوران ضحاک میان بچه رو میبرن. دیگه قشنگ آشنایید با این مسائل دیگه. بازداشت میکنن میبرن، خبری نشه همون اول پیگیری نکنی خداحافظ شما دیگه، فاتحه‌اش رو باید بخونی. میگه بلند شده بود اومده بود دم کاخ شاه که دیگه بچه منو برداشتن مزدوران بردن دیگه، حتما قراره بکشنش بدن تو بخوری. کجاست این بچه من؟ ورش دار بیارش. و خب سعی میکنن سر کاوه رو شیره بمالن، فرزندش رو بهش برمیگردونن و با نیکی و بخشش و منت گذاشتن و احتمالاً این رفتارها و عملیات روانی کوشیده بودن اون رو هم جذب بکنن، دلش رو به دست بیارن. به خوبی بجستن پیوند اوی. حالا ببینید چی کار میکنه، چقدر پررویی رو از حد میگذرونه ضحاک. بفرمود پس کاوه را پادشاه، که باشد بدان محضر اندر گوا. ضحاک کاوه آهنگر رو هم گفت بیاد نزدیک. اون استشهادیه، اون برگه‌ای که داده بود به همه این پیران و دانایان و برنایان، این موبدان که از ترس ضحاک پر کرده بودن، توش نوشته بودن که این خیلی آدم درست حسابیه، اهل عدل و دادم از، اصلا هم پدر سوخته نیست، از ترس پر کرده بودن. داد به کاوه، گفت تو همینو پر کن دیگه، تو همینو امضا کن. به کی داده؟ به کاوه آهنگر.
که خب امضا کن دیگه. اومدی شکایت پیش من آوردی، من خبر نداشتم بچه تو رو گرفتن، قربون شکلت برم که اب نداره، دادم بهت بچه تو دیگه. ببین من چقدر اهل عدل و دادم، مثلا دادگسترم، مثل دادگستری‌های امروز. من کسی بیاد عدل و داد بخواد تقدیمش میکنم، من همچین آدمیم. تو هم زیر این استشهادیه رو امضا کن. چو برخواند کاوه همه محضرش، سبک سوی پیران آن کشورش. خروشید که پای مردان دیو، بریده دل از ترس گیهان خدیو. کاوه که این استشهادیه رو خوند، بی درنگ سبک سوی پیران آن کشورش سرش رو گردوند. بدون درنگ، سبک یعنی بی درنگ، روشو برگردون سر دانایان کشورش که همه از ترس این رو امضا کرده بودن. یه افسوسی براشون خورد، فریاد کشید سرشون، خروشید که پای مردان دیو. شما دارید دیو رو یاری میرسونید. چه جور آدم ها؟ شما شرف مگه ندارید؟ دلتون مثل این که از بیم ایزد تهی شده، مثل که دیگه از ایزد نمیترسید، حواستون جمع نیست. بریده دل از ترس گیهان خدیو. گیهان در حقیقت اصل کلمه این بوده، معربش شده کیهان یعنی گیتی. میگه مثل که دلتون از ترس خدا تهی شده، از ایزد دیگه نمیترسید که الان دارید به دیویاری میرسونید. در بیت 216 هم ادامه میده، همه سوی دوزخ نهادید روی، سپردید دلها به گفتار اوی. همه تون سرتون رو کردید تو چاه جهنم، رو به سوی جهنم کردید و شیفته و فریفته سخنان این دیو، این پدر سوخته ضحاک شدید. نباشم بدین محضر اندر گوا، نه هرگز براندیشم از پادشاه. عمرن من زیر این برگه رو امضا بکنم شهادت نامه بدم، از شاه هم نمیترسم. نه هرگز براندیشم از پادشاه، من از اندیشه پادشاه، از رفتار پادشاه هر غلطی میخواد بکنه من نمیترسم. خروشید و برجست لرزان ز جای، بدرید و بسپرد محضر به پای. به پای سپردن یعنی لگد کوب کردن، زیر پای انداختن. فریاد کشید لرزان، نه از ترس، لرزان از خشم. فریاد کشید، از جا بلند شد، شهادت نامه رو پاره کرد، هرچی که بقیه امضا کرده بودن و انداخت زیر پاش، لگد کوب کرد. گرانمایه فرزند او پیش اوی، ز ایوان برون شد خروشان به کوی. فرزندشو زد زیر بغلش، بچهشو از دست دژخیمان ضحاک آزادشون کرده بود و پیشاپیش او فریاد کنان از کاخ رفت بیرون، رفت به سمت کوی. مهان شاه را خواندند آفرین، که ای نامور شهریار زمین. مهان اینجا همون دانایان هستن. آفرین خواندن هم که یعنی دعا و ثنا گفتن و مدح گفت. بزرگان هم شروع کردن دعای نیک برای شاه که این آدم آزاد کردی، دست شما درد نکنه. ای شاه بلند آوازه جهان، در بیت 221 ادامه میده، ز چرخ فلک بر سرت باد سرد، نیارد گذشتن به روز نبرد. این گونه دعاش کردن و مدحشو گفتن. باد سرد رو همیشه حواستون باشه به این موضوع، در ادبیات زیاد استفاده میشه ازش. ساز مخالف. دم گرم باد موافقه که انرژی بخشه، باد سرد دقیقاً برعکسشه، نماد خزانه و ناامیدی و شکست خوردن. وقتی میخوان بگن کسی پاسخ کسی رو جواب سربالا میده یا پاسخ مخالف میده، میگن با باد سرد جواب میده. اینجوری دارن دعاش میکنن که در روز جنگ باد سرد از فراز آسمان به تو نوزه. یه وقتی کنایه از اینه که در روز جنگ کمترین آسیب و حادثه‌ای نبینی. چرا پیش تو کاوه خامگوی، به سان همالان کند سرخ روی. یاوه‌گوی یعنی بیهودگوی، کسی که سخن نسنجیده میگه. همپایگان و هماوردان اینجا معنیش هست از همالان. همالان یعنی کسی که خودش رو با تو در یک رتبه دیده. رو میکنن بهش بعد از اینکه دعا و ثناش رو میگن چرا این کاوه بیهودگوی نسنجیدگوی به خودش اجازه داده مثل هم مرتبگان تو بیاد روی در هم بکشه، چهرهشو برافروخته کنه، به تو شکایت بکنه. چی شده که این به خودش اجازه میده؟ چرا به این اجازه میده بیاد اینجوری حرف بزنه؟ حالا همه رو هم جو گرفته. اون استشهادیه رو امضا کردن، اون موقع سوار بر موج بوده، فقط الان نیستش که تاریخ در حال تکراره. کسی که دیگه از بیم کسی، از ترس کسی شرافتش رو زیر پاش میذاره، آدم اون شخص میشه. همین محضر ما به پیمان تو بدرد، بپیچد ز فرمان تو. چجوری به این اجازه دادید
اینقدر پرروش نکن بابا. اومد شهادتنامه‌ای که ما در عهد و پیمان تو نوشته بودیم که تو اهل عدل و داد هستی رو پاره کرد و از فرمان تو هم سر بپیچه بره. همینجوری یک پاسخی بهش بده. که یه نامور پاسخ آورد زود که از من شگفتی بباید شنود. ضحاک جواب میده، بیدرنگ هم جواب میده که من یه مطلب شگفت آوری باید بهتون بگم. یه اتفاقی برای من افتاد که من اینجوری میخکوب شدم، لام تا کام نتونستم حرف بزنم. که چون کاوه آمد ز درگه پدید، دو گوش من آوای او را شنید. میان من و او ز ایوان درست، تو گفتی یکی کوه آهن برست. میگه زمانی که کاوه از درگاه کاخ اومد تو پدیدار شد، من فریادش رو شنیدم، این شروع به صحبت کردن کرد، انگار از پیشگاه کاخ یک کوه آهنینی بین من و ضحاک شروع کرد به رستن. سر از زمین اومد برآورد اومد بالا، یک کوه آهنین. همیدون چو او زد به سر بر دو دست، شگفتی مرا در دل آمد شکست. میگه همینجوری که اون داشت با دو دستش به سر خودش میکوبید، ناگهان در کمال شگفتی من در دلم احساس ضعف و شکست کردم. در دل آمد شکست یعنی من یه لحظه اعتماد به نفسم خورد شد از درون اینو دیدم. نمیدونم چی شد. یه کوهی از آهن جلوی ما رشد کرده بود و من میدیدم این داره با عصبانیت تو سر خودش میزنه. احساس کمبود اعتماد به نفس به شکست کردم. ندانم چه شاید بودن زین سپس، که راز سپهری ندانست کس. یه لحظه کم میاره ضحاک. میگه نمیدونم مثلا بعد از این چی قراره بشه، چون کسی از اسرار دنیا و از اسرار آسمانی خبر نداره. اتفاقا برای همین دلیله که میخوام دیو و مردم و پری رو با هم در بیامیزم، یه سپاه درست کنم. نمیدونم چی قراره به سر من بیاد. چو کاوه برون شد ز درگاه شاه، بر او انجمن گشت بازارگاه. زمانی که کاوه دست بچهش رو گرفت و از دربار و از کاخ ضحاک زد بیرون، رفت بیرون، مردم کوچه و بازار گرد ضحاک جمع شدن. همی برخروشید و فریاد خواند، جهان را سراسر سوی داد خواند. گفت شرفتون رو زیر پاتون نذارید، چرا میترسید بلند میشید هر چی که میگه انجام میدید. بانگ زد، کمک خواست، یاری جست، مردم رو به هواداری و پشتیبانی از عدل و داد فراخوند که شرفتون رو زیر پاتون نذارید. از آن چرم کاهنگران پشت پای، بپوشند هنگام زخم درای. همان کاوه آن بر سر نیزه کرد، همان گهز بازار برخاست گرد. میگه شروع کرد به داد و فریاد کردن. بیت 231 هستیم که بلند شید، به پا خیزید، به فکر عدل و داد باشید، هر کاری میگه نکنید، زیر بار این ستم نرید. از آن چرم کاهنگران پشت پای، بپوشند هنگام زخم درای. درای یعنی پتک. آهنگرهای پیشبندی رو میپوشیدن و میپوشن هنوز هم از جنس چرم. اون موقع که از جنس چرم بود، حالا الان پرزنت هم هست، که زمانی که پتک میکوبن به در حقیقت آهن گداخته، این نپره روی بدنشون و بسوزوندشون، که معمولا آثار سوختگی هم روی این چرم بوده. همون چرم رو که برای محافظت از پاش پیشبندش بود، دیگه آهنگر بود، از سر بازار آهنگران بلند شده بود رفته بود در کاخ در حقیقت ضحاک، همون رو در میاره میکنه سر نیزه، میگیردش هوا. همون چرم رو کاوه بر سر نیزه میکنه. درست در همون هنگام این نیزه رو که این پرچم چرمین رو که میبره بالا در بازار، یهو گرد از بازار بلند میشه، شور و غوغاست که از بازار بلند میشه. خروشان همی رفت نیزه به دست، که ای نامداران یزدان پرست. کسی کو هوای فریدون کند، سر از بند ضحاک بیرون کند. این نیزه گرفت هوا، نیزه به دست به راه افتاد، فریاد میکشید که ای بلند آوازگان ایزد پرست، همونایی که هنوز کمی ترس از خشم ایزد در دلتون هست، کجاست کسی که همراه فریدون بشه؟ کسی کو هوای فریدون کند، سر از بند ضحاک بیرون کند، خودشو از اسارت ضحاک راحت بکنه. کجاست کسی که بیقرار آمدن فریدون باشه، فکر و اندیشه خودشو از اسیر بودن در چنبره ترس و هراس از ضحاک بتونه برهانه؟
خب دیگه همه فهمیده بودن که ضحاک داره از چی میترسه و داره دنبال فریدون میگرده و کاوه میدونست که فریدون کجاست. برای همین هم این پرچم رو هوا کرد و مردم رو دعوت کرد به سمت خودش. بپویید کین مهتر آهرمن است. بپویید کین مهتر آهرمن است، جهان آفرین را به دل دشمن است. بلند شید، به پا خیزید. این ضحاک فقط کاش ضحاک ماردوش باشه، این خود اهریمنه، این آهرمن است. جهان آفرین را به دل دشمن است. این دشمن ذات یزدانه، بنابراین اینو باید بکشیمش پایین. در بیت 236 ادامه میده، اتفاقا خیلی کار جالبی میکنه. شما وقتی میخوای آدم بخری باید هزینه بکنی و خب این جمله رو هم زیاد شنیدید که هر کسی قیمتی داره دیگه. بنابراین اگر قراره بر خلاف شرفشون فعالیت بکنن شما پول میدی میخریشون و این کارو میکنن. اما کاوه داره شرف اینا رو تحریک میکنه. کسی که قرار نیست شرفش رو زیر پاش بذاره نیازی به خرید شدن نداره. بنابراین بدون اینکه یک آفر ارزشمندی به اینها از لحاظ مالی بده صف دوست و دشمن از هم جدا میکنه. بدان بی بها ناسزاوار پوست، پدید آمد آواز دشمن ز دوست. همون چرم بی ارزش بی مقدار پیشبند آهنگری خودش رو زد سر نیزه، گرفتش بالا، بر کشید و با همین چرم بی ارزش صف دوست از دشمن جدا کرد. همی رفت پیش اندرون مرد گرد، سپاهی بر او انجمن شد نخورد. این نیزه رو گرفت دستش، راه افتاد جلو جلو و سپاهی پشت سرش جمع شد نخورد. سپاه انبوهی جمع شد دورش. بدانست خود کافریدون کجاست، سر اندر کشید و همی رفت راست. قبلا عرض کرده بودم کاوه آهنگر میدونست که فریدون کجاست و جلو افتاد، یک راست رفت به سمت خونه فریدون. بیامد به درگاه سالار نو، بدیدندش از دور و برخاست قو. این قو هم خونده میشه، یعنی فریاد، خروش، غریو. میگه اومدن دم خونه فریدون و از دور که فریدون رو دیدن فریاد و غریو بود که بلند شد رفت هوا. چون پوست بر نیزه بردید کی، به نیکی یکی اختر افکند پی. اختر پی افکندن یعنی به فال نیک گرفتن، خوش یمن دونستن. فریدون هم که از دور اون چرم رو بر سر نیزه دید که رفته هوا و مردم فریاد کنان دارن میان سمتش، این واقعه رو به فال نیک گرفت. بیار آستان را به دیبای روم، ز گوهر بر او پیکر و زرش بوم. داره راجع به اون پرچم صحبت میکنه. میگه اون چرم رو با پارچه ابریشم رنگین رومی آراست. پارچه ای داشت ابریشمین ورزشمند رنگین رومی و این رو الساق کرد به اون پرچمی که فقط یه تیکه چرم روش بود. پارچه ای که گلهاش رو از جواهر آکنده بود. این پارچه ارزشمندی که باهاش تزیین کرد پرچم در حقیقت کاوه آهنگر رو که اسمش هم درفش کاویانی بود، جلوتر بهش میپردازیم. و ز گوهر بر او پیکر و زرش بوم یعنی این پارچه زربافت بود و گوهر هم بهش وصل شده بود. بزد بر سر خیش چون گرد ماه، یکی فال فرخ پیفکند شاه. میگه فریدون اون چرمی که با این پارچه آراسته بودش رو همچون قرص ماه بالای سر خودش نگه داشت، چون گرد ماه. بزد بر سر خیش چون گرد ماه، مثل قرص ماه گرفتش بالا. یکی فال فرخ پیفکند شاه و اون رو نماد و جلوه بنیان گذاشتن نیکبختی و فال فرخنده کرد برای ایرانیان. درفش کاویانی رو فروهشت از او زرد و سرخ و بنفش، همی خواندش کاویانی درفش. کاویانی درفش منسوب به کاوه آهنگر هست. فروهشتن یعنی آویزون کردن، درفش هم یعنی علم، بیرق. این درفش کاویانی ماجراها داره، من خیلی جزئی عرض میکنم خدمتتون چون در آینده به مرور راجبش توضیحات تکمیلی خواهم داد. درفشی است که منسوب به کاوه آهنگر بوده و یک قطعه چرم مربعی شکل بوده که بر بالای یک نیزه نصب می‌شده تا نوک نیزه هم از پشت پرچم بیرون میزده. من شماتیک میگم طرحشو بچه‌ها اینجا برای شما نشون بدن. روی سکه‌های بسیاری هم ضرب شده این که اتفاقاً معروف‌ترینش سکه بغداد یکم هست که
در فرمانداری پارسه ضرب شده بود. بگذاریم راجبش صحبت میکنیم در آینده هم. علی ای حال بدونید که پس یک پارچه چرمی مربعی بود که روی یک سرنیزه سوار شده بود که سرنیزه از انتهای این پارچه هم بیرون زدگی داشت. یک ستاره وسطش بود که 4 پره داشت، یک دایره وسط این ستاره بود، یک دایره هم بالای این ستاره بود همونطور که دارید تماشا میکنید و 4 تا شرابه رنگین بهش آویزون بود که رنگ‌های سرخ و زرد و کبود و بنفش بود که اتفاقا همینجا صحبت میکنه ازش فردوسی که این شرابه ها رو که دارید میبینید رو فریدون آویزون میکنه ازش. فروهشت از او سرخ و زرد و بنفش، همی خواندش کاویانی درفش. و ماجرای این درفش کاویانی این گونه بود که پادشاه به پادشاه می اومد، فتح و فتوحات داشت و هر پادشاهی که می اومد یک گوهر و یک جواهر به این اضافه میکرد تا جایی که 1,000,000 سکه قیمت این پارچه بود که در جنگ قادسیه برخی از در حقیقت مورخین معتقد هستن که به دست اعراب میفته و میبرنش میدنش دست عمر ابن خطاب و او هم این پارچه رو تکه تکه میکنه و پخش میکنه بین مسلمین. از این جهت که معتقد بودن باید به این درفش کاویانی یه جوری دست پیدا بکنن، چون ایرانیان در هر جنگی که با درفش کاویانی سر و کلشون پیدا میشد اون جنگ رو فتح میکردن، فاتح اون جنگ میشدن و به این نتیجه میرسن که مسئله مشکل از این درفش کاویانی داره آب میخوره. این درفش رو به دست میارن و تکه تکش میکنن که حالا جلوتر بهش میپردازیم. بنابراین فریدون این چرم رو شرابه ها و پیرایه هایی به رنگ سرخ و زرد و بنفش آویزون میکنه و اون رو اسمش رو میذاره درفش کاویانی که اختر کاویان یا اختر کاوان هم معروف است. از آن پس هر آن کس که بگرفت گاه، به شاهی به سر برنهادی کلاه. بران بی بها چرم آهنگران، برآویختی نو به نو گوهران. میگه از اون به بعد هر کسی که به پادشاهی میرسید همون چیزی که عرض کردم در مقام شاه تاج رو بر سر میذاشت، این پرچمی که کاوه آهنگر برای دادخواهی بلند کرده بود و برافراشته بود رو یک جواهر و گوهر به این پارچه بی‌ارزش اضافه میکرد و این پارچه بی‌ارزش چرمین پیشبند کاوه آهنگر روز به روز پر ارزشتر و نماد دادخواهی میشد. بر آن بی بها چرم آهنگران، برآویختی نو به نو گوهران. انواع جواهرات رو بر اون چرم بی‌ارزش آهنگران آویزون میکرد. ز دیبای پرمایه و پرنیان، برانگونه گشت اختر کاویان. که اندر شب تیره خورشید بود، جهان را از او دل پر امید بود. پرمایه یعنی گرانبها و ارزشمند، پرنیان هم گونه پارچه حریر رنگین هست. میگه اینقدر این ماجرا ادامه پیدا میکنه که این چرم بی ارزش با اون جواهرات و پارچه های گرانبها و حریرهای رنگین به شکلی مبدل شد که شبیه به یک پرچم مجلل و باشکوه شده بود به نام اختر کاویان که اندر شب تیره خورشید بود. پرچمی شده بود که در شب تاریک هم مثل خورشید می درخشید و دل مردم ایران به وجود خجسته این پرچم که نماد عدالت و دادخواهی بود قرص بود و پر از آرامش و لبریز امنیت بود. بگشتن در این نیز چندی جهان، همی بودنی داشت اندر نهان. این شکلی روزگار مدتی گذشت، کاوه آهنگر به همراه این سپاه رفته بودند پیش فریدون. چند مدتی گذشت، دورانی که جهان حوادث نهانی دیگر رو هم در خودش پنهان کرده بود و فریدون چو گیتی بر آن گونه دید، جهان پیش ضحاک وارونه دید. سوی مادر آمد کمر بر میان، به سر برنهاده کلاه کیان. فریدون دیگه شرایط رو این شکلی دید نه، خیلی رو برگردون شدن به واسطه این قیام کاوه آهنگر از ضحاک. روزگار رو بر ضحاک داشت وارونه میدید. فریدون دیگه متوجه شد روزگار به واسطه ظلم ها و ستم هایی که ضحاک به مردم کرده داره براش وارونه میشه. اومد سمت مادرش، کمر برمیان اومد سمت مادرش فرانک. کمر برمیان یعنی آماده جنگ و خدمت، آماده برای نبرد، تاج شاهان رو هم به سر گذاشته اومد پیش مادرش فرانک که تو اون روز جلوی من رو گرفتی، گفتی سیاس باش، تنهایی نمیتونی بلند شی بری ضحاک رو شکست بدی. درست میگفتی مادر، اون روز وقتش نبود.
اما الان من کلی هوادار دارم، کاوه آهنگر قیام کرده، کلی سپاهی برای من ترتیب داده. این درفش کاویانی که نماد دادخواهی هم هست در دست دارم. امروز میخوام کمر ببندم برم ضحاک رو بکشم از تخت پایین، که من رفتنیم سوی کارزار، تو را جز نیایش مباد هیچ کار. به مادرش میگه من دیگه دارم میرم به جنگ و تو فقط برای پیروزی من دعا کن. ز گیتی جهان آفرین را پرست، بدوزن به هر نیک و بد پاک دست. دستتو جلو کسی دراز نکن مادر من، از همه جهان فقط ایزد رو پرستش بکن و در برخورد با هر کار سخت و دشواری فقط به او پناه ببر. فرو ریخت آب از مژه مادرش، همی خواند با خون دل داورش. به یزدان همی گفت زنهار من، سپردم تو را ای جهاندار من. مادرش گریه سر داد، از مژه اشک ریخت و در حالی که به شدت هم اندوهگین بود از این اتفاق که فرزندش داره میره به کارزار و خب مقابلش ضحاکه، از یزدان یاری خواست. داور اینجا اسم خاص یزدان هست. همین خواند با خون دل داورش. ایزد رو صدا زد. چی گفت؟ به یزدان میگفت که من پسرم، زنهار من یعنی امانتم رو. به یزدان همی گفت زنهار من، سپردم تو را ای جهاندار من. من پسرم رو میسپرم به تو ای یزدان به امانت. بگردان ز جانش بد جادوان، بپرداز گیتی ز نابخردان. میگه جان پسرم رو از آسیب بدکاران و این جادوگران ضحاک در امان نگهدار و جهان رو از وجود این نادانها پاک بکن. در بیت 256 ادامه میده فریدون سبک ساز رفتن گرفت، سخن را ز هر کس نهفتن گرفت. به هیچ کی نگفت، کسی رو خبردار نکرد. با شتاب آماده رفتن شد و خیلی خموش خودش رو داشت آماده این نبرد میکرد. برادر دو بودش، دو فرخ همال، از او هر دو آزاده مهتر به سال. این خواب ضحاک کم کم هی داره تعبیر میشه. دو تا برادر داشت فرخ همال. فرخ همال یعنی همدم، دوست و یار نیک. مهتر هم یعنی بزرگتر، اینجا معنی سال خورده تره. چون قبلا هم عرض کردم در خواب ضحاک دیده بود 3 نفر میان که 2 تاشون مهترن، بزرگترن از لحاظ سن و سال، 1 نفرشون مهتره، خردسالتره، کوچکتره، اما خب قد و بالای چارشونه‌ای داره که اون فریدون بود. اینجا اشاره میکنه به اینکه 2 تا برادر داشت که ازش از لحاظ سن و سال بزرگتر بودن. 2 برادر داشت، یار و همتای نیکی هم بودن، سن هر دوشون از خودش بیشتر بود. یکی بود از ایشان کیانوش نام، دگر نام پرمایه شادکام. پرمایه، پرمایه هم خونده شده، برمایه هم خونده شده. داره میگه اسم یکی از این برادران کیانوش بود، اسم دیگری برمایه، پرمایه یا برمایون بود. هم نام همون گاوی بود که دایه فریدون بود و از او به فریدون شیر میدادن. بنابراین هم پرمایه میتونید بخونیدش، هم پرمایه میتونید بخونیدش، هم برمایون، هم نام همون گاو بود. فریدون بر ایشان سخن برگشاد، که خرم زیید ای دلیران و شاد. که گردون نگردد مگر بر بهی، به ما باز گردد کلاه مهی. فریدون به برادرانش رو میکنه میگه ای دلاوران سرزنده باشید، شادمانی کنید، که خرم زیید ای دلیران و شاد. چرا؟ که گردون نگردد مگر بر بهی، که چرخ گردون به غیر از پایه نیکی بر پایه دیگری نخواهد گشت. تاج شاهی به ما بر میگرده، به ما باز گردد کلاه مهی، از آن ما بوده به ما هم بر خواهد گشت. در بیت 261 ادامه میده. حالا چی میخواد بگه به برادرانش؟ بباید به داننده آهنگران، یکی گرز فرمود ما را گران. باید بریم به آهنگران و استادکار و آزموده یک گرز سنگینی سفارش بدیم. گران یعنی سنگین. من میخوام با همون گرز بزنم توی سر ضحاک. باید یک گرز درشن و درخوری باشه. چو بگشاد لب هر دو بشتافتند، به بازار آهنگران تاختند. تا برادرانش شنیدن که همچین چیزی میخواد، لب به سخن گشود فریدون، برادرانش رفتن شتابان سمت بازار آهنگران. هر آن کس که از آن پیش بود نامجوی، به سوی فریدون نهادند روی. همه متوجه شدن به فریدون همچین چیزی رو میخواد، چرا که نه. هر کسی در پیشه آهنگری جویای نام بود و خواهان آوازه بود، دوید اومد سمت فریدون.
جهانجوی پرگار بگرفت زود، وزان گرز پیکر به دیشان نمود. نگاری نگارید بر خاک پیش، همیدون به سان سر گاو میش. میگه همه اومدن سمت فریدون این آهنگران. فریدون هم پرگار رو گرفت که نقش این گرز رو، طراحیش رو براشون بکشه، بهشون نشون بده و روی زمین، روی خاک این طرح رو طراحی کرد و طرحش هم مانند سر گاومیش بود. گرزه گاوسر تو خواب دیده بود دیگه که براتون نشون میدم، شماتیک طراحی هم کردنش. بدان دست بردند آهنگران، چو شد ساخته کار گرزگران. به پیش جهانجوی بردند گرز، فروزان به کردار خورشید برز. زمانی که مشغول ساختنش شدند و این گرز گران و گرز سنگین آماده شد، گرز رو که مثل خورشید باشکوه و مثل خورشید در آسمان می درخشید رو بردنش پیش فریدون. خورشید برز یعنی بالا دیگه، بلند، مثل خورشیدی که در آسمان میتابید این برز درخشان و جذاب شده بود. بردنش پیش فریدون. پسند آمدش کار پولادگر، ببخشیدشان جامه و سیم و زر. فریدون پسندید گرزی که براش درست کردن، بهشون لباسهای جذاب، طلا و نقره بخشید. بسی کردشان نیز فرخ امید، بسی دادشان مهتری را نوید. که گر اژدها را کنم زیر خاک، بشویم شما را سر از گرد پاک. جهان را همه سوی داد آورم، چون از نام دادار یاد آورم. همشون رو جمع میکنه و بهشون مژده میده که شما رو بالاخره من میرهانم از خواری و بیچارگی روزگاری که ضحاک برای شما رقم زده و به شما مجددا جایگاه بزرگی خواهم بخشید. میبرمتون سر همون جایی که باید باشید. که گر اژدها را کنم زیر خاک، که اگر من این اژدها رو بکشم، من این ضحاک رو به زیر بکشم، غبار نکبت و بدبختی و رنج رو به کلی از سر همتون پاک میکنم. بشویم شما را سر از گرد پاک. جهان را همه سوی داد آورم، عدل و داد رو دوباره به مردم هدیه میکنم. چون از نام دادار یاد آورم. دادار صفت دادگر هست که مخصوص ایزد هست. صفت اهورامزداست به معنای آفریدگار و آفریننده دادگر، ایزد، یزدان. میگه از این رو این اتفاق میفته که من زمانی که او رو به زیر بکشم نام دادار رو میارم، نام یزدان رو میارم، نام یزدان و ایزد دادگر رو در خاطرم دارم و بدونید که من به یاری همین ایزد دادگر عدالت رو در جهان خواهم گسترانید. برای اینکه قسمت بعدی رو هم از دست ندید، حتما کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید، شبکه‌های اجتماعیمون رو هم حتما دنبال بفرمایید و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری داشتید، اگر داخل ایران هستید از طریق لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از طریق لینک پیپل، همیاریتون رو به ما برسونید، به ما بسیار کمک میکنه. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.